به نام خدا، سلام و درود خدمت شما بازیکننده گرامی از کانال گذرسیوتو. امیدوارم که تا این لحظه روزتون به خوبی و خوشی سپری شده باشه. در خدمت شما هستیم با آخرین لایسنس ها جهت فعالسازی آنتیویروس نوسیوتو و محصولات ESET. در این ویدیو قراره که بهتون بهترین وبسایت برای دریافت لایسنس نوسیوتو به صورت مدتدار و رایگان از 30 روزه تا 1 سال معرفی شود. پس با ما باشید و تا انتها این ویدیو رو تماشا کنید. اما قبل از هر چیز، اگر تازه با کانال ما آشنا شدید و یا قبلا در کانال گذرسیوتو دنبال کننده یا سابسکرایبر نبوده اید، همکنون دنبال کننده بشید تا بتونید جدیدترین ویدیوها رو تماشا کنید و آنها رو به دیگران معرفی کنید. همچنین جهت حسنیت خودتون کانال رو به دوستان و آشنایان خود پیشنهاد و ویدیوها رو لایک کنید. خب همونطور که میدونید در اینترنت و دنیای وب سایت های زیادی وجود دارد که لایسنس نوسیوتو رو به صورت رایگان نیز منتشر می کنند، اما این وبسایت ها ضمانتی برای فعالسازی 100% محصولات شرکت اشتراکی ESET نیز ارائه نمی دهند. علت این که این وبسایت ها فعالسازی 100% رو نیز ندارند، آنها از لایسنس های به صورت رایگان استفاده می کنند که توسط هزاران کاربر ممکن است مورد استفاده قرار گرفته باشد. در این زمینه و در زمینه انتشارسازی لایسنس های نوسیوتو ما وبسایتی را راه اندازی کردیم که در این وبسایت لایسنس های نوسیوتو نیز خریداری میشوند و به رایگان در وبسایت منتشر میشوند. آدرس اینترنتی این وبسایت هست activationlicenseful.ir activationlicenseful.ir. جهت رؤیت و مشاهده این وبسایت کافی است که یک مرورگر وب رو باز کنید و درش این آدرس رو نیز بزنید و وقتی که سایت لود شد نمای کلی وبسایت نیز مشاهده میکنید. در این وبسایت همه روزه 3 پست نیز خورده میشود. پست اول مربوط به یوزرنیم و پسورد نوسیوتو هستش برای ورژن های 4 تا 8 از محصولات ESET. پست دوم مربوط به لایسنس نوسیوتو هستش برای ورژن های 9 تا 13 از محصولات ESET و پست سوم مربوط به آپدیت نوسیوتو که مجموعه لایسنس های 2 پست قبلی نیز می باشد. لایسنس ها در این وبسایت به 2 رنگ آبی و سیاه رنگ گذاشته میشن. لایسنس های سیاه رنگ که همون یوزرنیم پسورد ها هستش برای ورژن های 4 تا 8 استفاده میشه. لایسنس های آبی رنگ شامل کد های 20 رقمی هستش که برای ورژن های 9 تا 13 استفاده میشه. این لایسنس های آبی رنگ در این وبسایت در داخل پست وجود داره و در ستون کناری سایت در داخل پست لایسنس های آبی رنگ داخل پست 30 روزه و در ستون کناری سایت هم به صورت مدتدار تا 1 سال نیز می باشند. خب این وبسایت لایسنس های آبی رنگ دارای قابلیت فعالسازی 100% رو نیز دارند. برای نمونه ما یک لایسنس آبی رنگ 30 روزه داخل پست رو نیز امتحان می کنیم تا شما نیز به صحت گفته های ما پی ببرید. در اینجا این لایسنس رو کپی کرده و در محصول ESET خودمون نیز وارد میکنیم. وقتی که آنتیویروس نوسیوتو یا همون اینترنت سکیوریتی یا دیگر محصولات ESET رو باز میکنید، در صفحه اولش نوشته Activate Full Product اونو میزنیم. در مرحله بعدی User Purchase License کی رو نیز انتخاب میکنیم و لایسنس کپی کرده این رو پیست میکنیم و عملیات کنتینیو رو ادامه میدیم. در هنگام وریفای کردن باید شما نیز به اینترنت متصل باشید تا شرکت لایسنس وارد شده رو نیز شناسایی بکنه. همونطور که می‌بینید لایسنس توسط شرکت شناسایی شد و میگه که اینترنت سکیوریتی فعالسازی خواهد شد. در ادامه ما دکمه اکتیویت رو برای فعالسازی نیز میزنیم. ممکن قبل وریفای کردن چند ثانیه طول بکشد تا شرکت نیز عملیات فعالسازی آنتیویروس نوسیوتو ما را نیز انجام دهد. خب همونطور که میبینید لایسنس توسط شرکت شناسایی شد، عملیات فعالسازی هم انجام شد و به رنگ سبز در آمد. در آخر دکمه دون رو نیز میزنیم. همونطور که میبینید لایسنس ما 29 روز از عمر خودش رو باقی است. بنابراین با استفاده از لایسنس های موجود در وبسایت activationlicenseful.ir عملیات فعالسازی به صورت 100% نیز انجام می شود. شما میتونید این وبسایت رو
بوکمارک نموده و هر زمان که نیاز بود به این وبسایت وارد شده اول اتفاقات آنتیویروس خودتون رو نیز انجام بدهید به صورت 100%. وبسایت اصلی ما هستش activationlicenseful.ir. کانال ویدیویی ما در سایت اشتراک گذاری ویدیویی هستش گذر 32. ممنون از اینکه ویدیو ما رو تماشا کردید. تا ویدیو دیگر، خدا